کسانی که در دهه 90 کنسول بازی سگای مگا درایو یا همون جنسیس رو در اختیار داشتن حتما خاطرات شیرینی رو با بازی سونیک به یاد میارن. قصه سونیک به این شکله که اون سریع‌ترین موجود جهانه و اگه بتونه 7 الماس آشوب رو به دست بیاره دیگه هیچی جلودارش نیست. شخصیت مقابل سونیک توی این سری بازی ها دکتر ایگمنه که همیشه رویای نابودی سونیک و تسلط بر جهان رو داره. اولین عنوان از مجموعه سونیک در سال 1991 منتشر شد که برای رقابت با بازی افسانه‌ای سوپر ماریو به وجود اومد. در آخر میشه اینطور گفت که کاراکتر سونیک یکی از اصلی ترین دلایل مشهوریت و محبوب شدن شرکت سگا بود. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.